مریم و موسی. این قسمت میخواهی مثل مادر شوی؟ وای خیلی عالی. موسی جان نگاه کن، خیلی خوبه. آره مریم، وقتی کلان شوم میخواهم یک قهرمان شوم. این قهرمانا در فیلم هاست و همش دروغکی. مریم، میخوای قهرمانی حقیقی را بشناسی؟ آنجاست. او مادر است. اوه مادر؟ وای مادر خیلی با قدرت و قوی است. او دستهایش هم نمی سوزد. اگر مادر قدرتی فوق‌العاده دارد، پس مریم هم با قدرت است. 1 2 3 خدایا چرا ظرف آب ریخت؟ مریم چرا آنجا پنهان شدی عزیزم؟ از کجا فهمیدید مادر جان؟ البته میدانم، مادرم چشمان تیزبین دارن. مادر جان مرا ببخشید، من دلم میخواهد مثل شما قوی باشم. میخواهم بتوانم ظرف آب را بردارم و بتوانم شوربای گرم را بچشم. یعنی من بتونم مثل شما باشم؟ البته عزیزم، وقتی کلان شوی حتما میتوانی مریم. اما حالا من میخواهم دندانهایم رو مسواک بزنم. پس آره مریم میخواهد مثل مادر باشد. میخوایی از این استفاده کنی؟ مریم خودت آن یکی رو داری؟ همان برای تو بهتر. میخواهی مثل من بشوی؟ گریز که آمدم عزیزم. پیامبر اکرم فرموده اند بهشت زیر پای مادران است.